بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوندی بخشنده مهربان. در بخش صدای سلامت میشنوید از درمان‌های ساده و آسان و خاصیت‌های گیاهان. در این بخش آشنا می‌شوید با بیماری‌ها و درمان آنها. سلام و درود بر شنوندگان عزیز رادیو مهر. خوش آمدید به برنامه خودتان، برنامه صدای سلامت. من محمد حکیم هستم، مجری برنامه رادیو مهر و محقق طب نیاگان. شنوندگان عزیز، در این برنامه میخواهم کمی در رابطه با عفونت‌های پوستی صحبت کنم. اکثر بیماری‌های پوستی ریشه‌اش از کجا است؟ اکثر بیماری‌های پوستی ریشه‌اش جگر است. اگر ما بخواهیم بیماری‌های پوستی را از ریشه برطرف کنیم، باید از جگر شروع به درمان کنیم. اگر جگر شما مشکل داشته باشد یا بیمار باشد، علائم خود را از راه ظاهر شدن در پوست نشان می دهد. برای مثال، اگر مزاج جگر صفراوی شد، یعنی به شدت گرم و خشک شد، این گرمای زیاد را از طریق جوش یا همان گرمیچه ها خارج می کند. و اگر هم عفونت کند یا مزاج جگر سرد و خشک شود، در پوست نشان می دهد. پس ما برای درمان پوست باید ببینیم مشکل و بیماری جگر چیست و از آن باید شروع به درمان کنیم. من نسخه‌ای دارم که تجربه شده است و برای اکثر کسانی که مشکل پوستی دارند جواب می دهد. ما در این نسخه به دو چیز نیاز داریم. یک، عسل تازه و طبیعی. دو، سرکه تازه و طبیعی. شنوندگان عزیز، دقت کنید که هم عسل و هم سرکه باید طبیعی باشد. اگر طبیعی نباشد به شما ضرر می رساند. طبیعی بودن عسل یعنی این که عسل از زنبور باشد و از گیاه استفاده کرده باشد، نه از شکر. طبیعی بودن سرکه یعنی این که از انگور باشد و سرکه کارخانه‌ای نباشد. روش تهیه دارو به این شکل است: 2 قاشق غذاخوری عسل و 1 قاشق غذاخوری سرکه را در 1 استکان آب مخلوط کنید و این 3 مورد را به خوبی مخلوط کنید: عسل طبیعی، سرکه طبیعی و 1 استکان آب. این نوشیدنی خوشمزه را صبح، ناشتا و شب قبل از خواب 1 استکان میل نمایید. ما با این روش اکثر بیماری های پوستی را درمان کردیم. دوستان، کسانی که مشکل پیسی و برس دارند باید صبر و حوصله زیادی داشته باشند، چون برای این عزیزان 3 تا 6 ماه طول می کشد تا کاملا لکه ها از بین برود. نام این نسخه سرکه انگبین است. سرکه همان سرکه است، انگبین یعنی عسل، سرکه و عسل. و در کتاب قانون که کتاب بوعلی سینا است، در آن این نسخه را سرکه انگبین نوشتند. شنوندگان عزیز، نسخه های دیگری هست که در برنامه بعد خواهم گفت. شنوندگان عزیز، سوالات و پیشنهادهای خود را
که در رابطه با بیماری یا تب یاگان است به شماره واتساپ +49 177 390 99 94 ارسال کنید. سوالات و پیشنهادات شما برای ما بسیار ارزشمند است و حتما به آن پاسخ خواهیم داد. شنوندگان عزیز، ما در برنامه‌های آینده در رابطه با بیماری‌ها و راه‌های درمان ساده آن صحبت می‌کنیم. دوستان فارسی زبان، لطفاً برنامه ما را دنبال کنید. امیدوارم از این برنامه استفاده لازم را برده باشید. تا برنامه بعد، برای شما شنوندگان رادیو مهر آرزوی سلامتی و تندرستی دارم. تا برنامه بعد، خدا حافظ.